تصور کن یه هفته پر از فرصت‌های طلایی پیش رود باز شده. فرصت‌هایی که میتونن آینده شغلیتو متحول کنن. شرط اولیش اینه که بتونی از همین حالا با انرژی مثبت و آگاهی کامل قدم برداری. با من همراه باش تا کامل بفهمی آسترولوژی کاری مربوط بهت چیه و چطور میتونی از این فرصت‌ها نهایت استفاده رو ببری. بریم شروع کنیم با آسترولوژی هفته کاری برج قوچ متولدین فروردین ماه که از 24 فوریه یا همون 6 اسفند تا 2 مارس یا همون 12 اسفند 2025 شامل میشه. این هفته رو با انرژی مثبت شروع میکنی چون ماه تو بخش شغلیت قرار داره. این موقعیت همیشه یه مزیت بزرگه چون باعث میشه حواستون به حرفتون جمع باشه و از نظر احساسی کاملا هوشیار باشین. اما این هفته فقط یه ماه معمولی نیستش. این بار ماه برگشته و متوجه شده که هیچ سیاره اینجا نیست. بله درسته، پلوتو که 16 سال مهمون بخش شغلی شما بودش نوامبر گذشته رفت و بعدش هم یه سری سیارات دیگه و خورشید از این بخش رد شدن. آخرین سیاره‌ای که اینجا بود عطارد یا همون مرکوری بودش که اواخر ژانویه رفت و حالا ماه برگشته تا ببینه چه خبره. این اولین باریه که ماه بعد از مستقیم شدن اورانوس تو بخش درآمد شما به اینجا سر میزنه. همچنین این آخرین باریه که ماه قبل از پیوستن به گره جنوبی تو بخش کاریتون و وقوع یه ماه گرفتگی کامل به این بخش سر میزنه. اما نباید نگران باشین چون ماه قبل از اینکه سه‌شنبه این بخش رو ترک کنه با اورانوس و گره جنوبی ارتباط دوستانه‌ای برقرار میکنه و این باعث میشه هفته کاری جدید با انرژی مثبت و حال امیدوار کننده‌ای شروع بشه. پس از نظر درآمد و حرفه همه چیز رو به راهه و میتونین با اعتماد به نفس به جلو حرکت کنین. بنابراین اگه تو این هفته احساس کردین که یکم فشار کاری زیاد شده یا مسائلی پیش اومده که نیاز به بررسی داره، آرامشتون رو حفظ کنین و نگران نباشین. ماه داره به شما کمک میکنه تا همه چیز رو تحت کنترل بگیرین و حتی از فرصت‌های جدیدی که پیش میاد نهایت استفاده رو ببرین. حالا که داریم از فرصت‌ها حرف میزنیم یادتون نره که اورانوس تو بخش درآمدتون مستقیم شده و این میتونه خبرهای خوبی برای افزایش درآمد یا پیدا کردن منابع درآمدی جدید باشه. پس چارچشمی حواستون رو جمع کنین و به هر فرصتی که پیش میاد توجه ویژه‌ای کنین. ممکنه یه ایده ناب یا یه آفر کاری جذاب بهتون پیشنهاد شه که آینده مالیتون رو متحول کنه. اما بیاین یکم هم در مورد ماه گرفتگی کامل ماه بعد حرف بزنیم. این ماه گرفتگی تو بخش کاریتون اتفاق میفته و میتونه یه نقطه عطف مهم براتون باشه. ممکنه تغییرات بزرگی تو محیط کارتون اتفاق بیفته یا حتی خودتون تصمیم بگیرین که مسیر شغلیتون رو عوض کنین. مهم اینه که آماده باشین و با آغوش باز از تغییرات استقبال کنین. برج بعدی برج تارس متولدین اردیبهشت ماه از 6 اسفند تا 12 اسفند 1403. این هفته برای شما یه هفته مهم و پر از تغییراته. پس با دقت گوش کنین. همونطور که میدونین خورشید 6 روز پیش از بخش شغلی شما رفت و این یعنی دیگه تمرکز اصلیتون رو مسائل حرفه‌ای و شغلی نیستش. اما نگران نباشین چون این اتفاق هر سال میفته و بخشی از چرخه طبیعیه. 3 روز قبل از خورشید عطارد هم این بخش رو ترک کرده و حالا شما آماده این تا وارد فاز جدیدی از زندگی حرفه‌ایتون بشین. اما داستان این هفته از روز دوشنبه شروع میشه وقتی که سیارک کوتوله سرس که از اوایل دسامبر همراه با ونوس به بخش شغلیتون برگشته بود حالا داره این بخش رو ترک میکنه. این آخرین باریه که سرس برای 4 سال آینده به این بخش سر میزنه و این فرصت رو دارین تا آخرین بررسی ها رو در مورد نیازها و اولویت های حرفه‌ایتون انجام بدین. حالا که سرس داره میره پلوتو که از نوامبر به این بخش برگشته و قراره 20 سال مهمون شما باشه تنها میشه. این 6 روز آخر فرصت خوبیه تا اولویتاتون رو مشخص کنین به ویژه وقتی صحبت از رضایت شغلی و حس هدفمندی به میون میاد.
پلوتو سیاره تغییر و دگرگونیه و حالا که تنها شده میتونه تأثیرات عمیقی رو زندگی حرفه‌ای شما بذاره. اما داستان ادامه داره. از سه‌شنبه تا پنجشنبه ماه به بخش شغلیتون برمیگرده و این کمک میکنه تا کارهای ناتموم رو تموم کنین و از نظر احساسی آگاهتر و حواس جمعتر بشین. ماه مثل یه دوست خوب میمونه که میاد و کمک میکنه تا همه چیزو مرتب کنین و آماده شروع یه سفر جدید بشین. خب بریم سراغ آسترولوژی هفته کاری برج جمینای متولدین خرداد ماه. این هفته برای شما فرصت‌های خوبی داره، پس با دقت گوش کنین و آماده باشین تا از این فرصت‌ها نهایت استفاده رو ببرین. همونطور که میدونین سیارک جنو، ملکه تعهد و پایبندی، پنجشنبه گذشته از بخش کاری شما رفت و کمتر از 12 ساعت بعد ماه هم این بخش رو ترک کرد. اما قبل از رفتن این دوتا با سیارات موجود تو بخش شغلی شما ارتباط برقرار کردن و این ارتباط باعث شده که انرژیای این بخش قوی‌تر و پررنگ‌تر بشه. جنو و ماه قبل از رفتن یه حس درونی قوی در مورد مسائل کاری به شما دادن و یه حس قاطعیت و تصمیم گیری و تو شما تقویت کردن. علاوه بر این اونا یه سلاح مخفی هم براتون به جا گذاشتن. این سلاح مخفی چیزی نیست جز سیارک هستیا، الهه آتشکده و گرمی خانه. هستیا بدون اینکه توجه زیادی رو به خودش جلب کنه به آرومی داره از شما مراقبت میکنه و انرژیای مثبت رو تو زندگیتون حفظ میکنه. جنو قراره تو ماه آوریل دوباره به بخش کاری شما برگرده و 6 ماه دیگه اینجا بمونه. اما تو اون زمان هستیا مثل یه محافظ خاموش کنار شما هستش و از شما حمایت میکنه. اما داستان به همینجا ختم نمیشه. روز دوشنبه سیاره کوتوله سرس به بخش شغلی شما برمیگرده و این اولین بار تو 4 سال گذشته هستش که سرس یه بررسی عمیق از نیازها و اولویت‌های حرفه‌ای شما انجام میده. این اتفاق دقیقاً همزمان با این میفته که خورشید اولین هفته کامل خودش رو تو بخش شغلی شما سپری میکنه و عطارد هم آخرین روزهای حضورش رو اینجا میگذرونه. و در نهایت پنجشنبه ماه به بخش شغلی شما برمیگرده و این بازگشت همراه با یه ماه نو هستش. ماه نو همیشه نماد شروعهای تازه و فرصتهای جدیده و این میتونه برای شما یه فرصت عالی باشه تا تغییرات مثبتی رو تو مسیر شغلیتون ایجاد کنید. بریم سراغ برج خرچنگ. آسترولوژی هفته کاری تیرماهی‌های عزیز از 6 تا 12 اسفند ماه 1403. همونطور که میدونین ماه در آخر هفته گذشته از بخش کاریتون رفت، اما قبل از رفتنش یه حس درونی قوی در مورد مسائل کاری به شما داد. این حس درونی کمک میکنه تا از همون ابتدای هفته با آگاهی و تمرکز بیشتری به مسائل کاریتون بتونین رسیدگی کنین. علاوه بر این ماه تو آخر هفته با هر 3 سیاره موجود تو بخش شغلیتون ارتباط دوستانه‌ای برقرار کرد و این ارتباط باعث شد که انرژی های این بخش قوی‌تر و پررنگ‌تر بشه. یکی از این سیارات ونوس بود که حالا 3 هفته هستش که تو بخش شغلیتون حضور داره. ونوس معمولاً هر 24 روز یه بار از بخش شغلی شما عبور میکنه و مأموریتش اینه که اعتماد به نفس حرفه‌ای شما رو تقویت کنه، فرصت‌های جدید رو جذب کنه و مسیر رو به سمت درآمد بیشتر براتون هدایت کنه. اما این بار قضیه فرق داره. ونوس داره سرعتش رو کم میکنه و آماده یه حرکت برگشتی میشه که از یه شنبه شروع میشه و تا اواخر ماه آینده ادامه داره. این حرکت برگشتی باعث میشه که ونوس بیشتر از حد معمولش تو بخش شغلیتون بمونه و این فرصت رو دارین شما تا بیشتر رو مسائل حرفه‌ایتون تمرکز کنین. این نکته خیلی مهمی هستش. اما داستان به همینجا ختم نمیشه. شنبه ماه دوباره به بخش شغلیتون برمیگرده و این بازگشت همزمان با حرکت
برگشتی زهره اتفاق میفته. ماه کمک میکنه تا غریزه حرفه‌ای شما تقویت بشه و بتونین با اعتماد به نفس بیشتری به مسائل کاریتون رسیدگی کنین. در همین حال سیارک جنو پنجشنبه گذشته به بخش کاریتون برگشت و این اولین بار تو 4 سال گذشته هستش که جنو به این بخش سر میزنه. جنو کمک میکنه تا تعهد و پایبندی شما به اون کاراتون بیشتر بشه و بتونید با تمرکز بیشتری به اهداف حرفه‌ایتون رسیدگی کنید. برج بعدی برج لئو، مرداد ماهی‌های عزیز. این هفته خاصی هستش برای شما. همونطور که میدونین ما تو بخش کاریتون قرار داره و این همیشه یه مزیت بزرگه. ماه به شما یه حس درونی قوی در مورد مسائل کاری میده و کمک میکنه تا از همون ابتدای هفته با آگاهی و تمرکز بیشتری به کاراتون رسیدگی کنید. این اولین باریه که ما از زمانی که عطارد تو اواخر ژانویه از بخش کاریتون رفت و تمام فعالیت‌های سیاری تو این بخش رو تا اواخر سال متوقف کرد به این بخش سر میزنه. وقتی عطارد رفت نه تنها اون بازدید کوتاه خودش رو به پایان رسوند بلکه با رفتن پلوتو که 16 سال تو بخش کاریتون بود و نوامبر گذشته این بخش رو ترک کرد سالها فعالیت مداوم سیاره‌ای تو این بخش رو به پایان رسوند. حالا ماه برگشته تا یه بررسی دقیق از وضعیت کاریتون انجام بده و این فرصت رو دارین تا همه چیز رو تحت کنترل بگیرین. پس باید حواستون رو جمع کنین و دقت کنین. اما داستان به همین جا ختم نمیشه. این اولین باریه که ماه از زمانی که اورانوس تو بخش شغلیتون مستقیم شد به این بخش سر میزنه. همچنین این دومین باریه که ماه از زمانی که گره جنوبی به بخش درآمدتون برگشته به این بخش سر میزنه. ماه قبل از اینکه سه‌شنبه این بخش رو ترک کنه با اورانوس و گره جنوبی ارتباط دوستانه‌ای برقرار میکنه و این باعث میشه هفته کاری جدید با انرژی مثبت و امیدوار کننده‌ای شروع بشه. این انرژی مثبت نه تنها تو بخش کاری بلکه تو بخش درآمد و شغلیتون هم تاثیرگذاره و حتی بعد از اینکه ماه این بخش رو ترک کنه شما همچنان از این انرژی‌ها بهره‌مند خواهید بود. بریم سراغ آسترولوژی هفته کاری برج خوشه شهریور ماهی‌های عزیز. از 6 تا 12 اسفند 1403. همونطور که میدونین دوشنبه سیاره کوتوله سرست از بخش کاریتون میره و این آخرین بررسی عمیقش از نیازها و اون اولویت‌های شما تو زمینه کاری هستش. سرس 6 روز بعد از اینکه خورشید این بخش رو ترک کرد هنوز اینجا مونده بود و این فرصت رو به شما داد تا کمتر به چه زمانی کجا و چگونه به اینجور مسائلی که با این واژه هستش فکر کنین و بیشتر رو درک عمیق‌تری از اولویت‌هاتون تمرکز کنین، به ویژه وقتی صحبت از رضایت شغلی و حس هدفمندی به میان میادش. حالا این هدفمندی میتونه تو مسائل مختلفی باشه. این زمان از سال معمولاً زمانی هستش که تمام فعالیت‌های سیاره‌ای تو بخش کاری شما به پایان میرسه. اما این بار قضیه فرق داره چون پلوتو نوامبر گذشته به این بخش برگشته و قراره 20 سال مهمون شما باشه. حالا تمرکز روی بازی بلند مدت پلوتو قرار داره و همزمان جوپیتر مشتری که تو بخش شغلیتون مستقیم شده دوباره تلاش یه سالش رو برای رشد و گسترش حرفه‌ای از سر گرفته. اما خب از منظر اون تنشی که این ایجاد میکنه نباید نگران باشین چون ماه از سه‌شنبه تا پنجشنبه به بخش کاریتون برمیگرده و این کمک میکنه تا انتقال به فاز کم فشارتر راحت‌تر انجام بشه. ماه دقیقاً تو وسط هفته کاری به شما کمک میکنه تا با انرژی مثبت و تمرکز بهتری بتونین به مسائلی که دارید رسیدگی دقیق تری کنین. رسیدیم به برج لیبرا. بریم برای آسترولوژی شغلی متولدین مهر ماه.
همونطور که میدونین دوشنبه سیارک کوتوله سرس به بخش شغلی شما برمیگرده و این اولین بار تو 4 سال گذشته هستش که سرس به این بخش سر میزنه. زمان بندی این بازگشتم واقعا نمیتونه بهتر از این باشه. همزمان با این اتفاق خورشید هم داره آخرین هفته کامل خودشو تو بخش کاری شما سپری میکنه و مرکوری هم 7 روز آخر حضورشو اینجا میگذرونه. خورشید همیشه تو این زمان از سال توجه رو به وضعیت کاری، مسائل شغلی و گزینه‌های پیش روی شما جلب میکنه. نپتون که از سال 2012 تو بخش کاریتون بوده قرار اواخر مارس این بخش رو ترک کنه و زحل هم که از مارس 2023 اینجا بوده میره تا ماه می بمونه. این اتفاقات دقیقاً همزمان با رسیدن شما به نقطه‌ای هستش که سالها به سمتش در حرکت بودین. حالا سرس برگشته تا اولین بررسی عمیق خودش رو از نیازها و اولویت‌های شما تو زمینه کار انجام بده، به ویژه وقتی صحبت از رضایت شغلی و حس هدف گذاری به میدون میادش. این بازگشت واقعا نمیتونه به موقع تر از این باشه، اما مسئله به همینجا فقط ختم نمیشه. فقط چند ساعت بعد از بازگشت سرس تو روز دوشنبه مارس تو بخش شغلی شما مستقیم میشه و این یعنی ترمزای سال حرفه‌ای شما برداشته میشه. مریخ مستقیم شدنش کمک میکنه تا انرژی‌های مثبت و حرکت رو به بخش شغلیتون برگردونه و شما بتونین با قدرت بیشتری به سمت اهداف حرفه‌ایتون حرکت کنین. برج بعدی برج عقرب هستش، آبان ماهی‌های عزیز. همونطور که میدونین مارس تو بخش ماجراجویی، سفر، یادگیری و کشف شما قرار داره و دوشنبه مستقیم میشه. این اتفاق تأثیرات حرفه‌ای بزرگی رو تو آینده براتون برمغان میاره. البته نه الان، بلکه در آینده نزدیک. در حال حاضر تو بخش درآمد و کار همه چیز داره به خوبی پیش میره و شرایط در حال آماده شدنه. مارس تو 8 ژانویه بعد از 2 ماه حضور تو بخش شغلی شما اونجا رو ترک کرد، اما نه به روش سنتی. به جای اینکه به حرکتش ادامه بده، مریخ به عقب برگشت و قول داد که وقتی مستقیم بشه دوباره برمیگرده. و حالا دوشنبه دقیقاً همین اتفاق میفته. مریخ تا آوریل به بخش شغلیتون بر نمیگرده، اما سیارک جنو که اولین هفته کامل خودش رو تو بخش درآمدتون سپری میکنه هنوز اونجاست. ونوس هم که قرار بود تا جمعه از بخش کاریتون بره، به جای این کار تو آخر هفته حرکت برگشتیشو انجام میده. ونوس در نهایت از این بخش خارج میشه، اما تا اواخر ماه آینده بر نمیگرده. ظهر چند روز بعد از بازگشت مریخ به بخش شغلی شما دوباره برمیگرده تا کاراشو از سر بگیره. خب میریم سراغ آسترولوژی هفته شغلی برج کماندار، آذرمایه‌های عزیز. همونطور که میدونین شروع هفته با ماه تو بخش درآمد شما این مزیت رو داره که از همون ابتدا ذهنتون رو مسائل مالی متمرکز میکنه. البته ممکنه یکم تنش مالی هم به دلیل تقابل ماه با مریخ تو بخش مالیتون ایجاد بشه، اما این اتفاق از نظر حرفه‌ای خبر خوبیه. این اولین باریه که ماه از زمانی که آخرین سیاره از بخش درآمدتون رفت به این بخش سر میزنه. همینطور این اولین باریه که ماه از زمانی که اورانوس تو بخش کاریتون مستقیم شد به این بخش سر میزنه و این آخرین باریه که ماه قبل از پیوستن به گره جنوبی تو بخش شغلی شما و وقوع یه ماه گرفتگی کامل به این بخش میاد و سر میزنه. قبل از اینکه ماه سه‌شنبه این بخش رو ترک کنه، آخرین ساعاتش رو توی ارتباط دوستانه با اورانوس و گره جنوبی سپری میکنه و این باعث میشه هفته کاری جدید با
انرژی مثبت و حال و هوای خیلی خوبی شروع بشه. این انرژی مثبت نه تنها تو بخش درآمد بلکه تو بخش شغلیتون هم تأثیر گذاره. حالا که داریم از تاثیرگذاری‌های مثبت صحبت می‌کنیم، یادتون نره که اورانوس تو بخش کاری شما مستقیم شده و این میتونه خبرهای خوبی برای بهبود شرایط کاریتون داشته باشه. پس حواستون کاملا جمع باشه و به هر فرصتی که پیش میاد توجه کنین. ممکنه این یه فکر خاصی یا یه پیشنهاد کاری خوبی باشه که آینده شغلیتون رو دستخوش تغییرات جدی کنه. در مورد ماه گرفتگی کامل ماه بعد شما هم تو بخش شغلیتون اتفاق میفته و میتونه یه نقطه عطف مهم باشه. ممکنه مسائل بزرگی رو تو مسائل کاریتون ببینین یا حتی خودتون تصمیم بگیرین که مسیر شغلیتون رو عوض کنین. بنابراین چیزی که باید دقت کنین اینه که از این شرایط آگاه باشید و از تغییراتی که به وجود میاد استقبال کنین. خب رسیدیم به برج کپریکورن، دیمایه‌های دوست داشتنی. شما باید یه مقدار بیشتر دقت کنید. همونطور که میدونین ممکنه هفته گذشته کمی تنش کاری یا فشار شغلی رو تجربه کرده باشین، اما این تنش‌ها از بخش شغلی شما نبوده بلکه از ماه نشأت میگرفته. ماه کمتر از 12 ساعت بعد از بازگشت سیارک جنو به بخش نوستالژیک و تأملی نمودار شما به این بخش برگشته و با مشتری تو بخش کاریتون تقابل داشته. این تقابل ماه و مشتری از ماه می که مشتری به بخش کاریتون برگشته و بزرگترین سال رشد و گسترش شغلی شما رو تو بیش از 1 دهه گذشته شروع کرده، یه اتفاق ماهیانه هستش. اما این اولین باریه که این تقابل بعد از مستقیم شدن مشتری اتفاق میفته. مشتری فقط چند هفته هستش که مستقیم شده، پس هنوز اوضاع به اندازه‌ای که قرار شلوغ بشه شلوغ نشده. این تقابل ماه و مشتری یادآوری به موقع هستش که به شما میگه کی باید کلاه کاریتون رو سرتون نگه دارین و کی باید اونو بردارین. اینجا این فرصت رو دارین تا یه سری محدودیت‌ها و مرزها رو برای خودتون تعیین کنین و اون تعادل رو تو زندگیتون حفظ کنین. این نکته خیلی مهمی هستش. حفظ تعادل. جونو تا آوریل تو این بخش میمونه اما با مشتری تقابل نداره و این دوتا از هم فاصله میگیرن. این باعث میشه که حفظ تعادل تو زندگیتون راحت تر بشه. جونو کمک میکنه تا به گذشته‌تون نگاه کنین و از تجربیات گذشته درس بگیرین، در حالی که مشتری به شما کمک میکنه تا به جلو حرکت کنین و از فرصت‌های جدید نهایت استفاده رو ببرین. برج بعدی، برج آکواریوس، بهمن ماهی‌های عزیز. این هفته برای شما هفته‌ایه که آغاز کننده تغییرات مهم و حساس حساب میشه. همونطور که میدونین داینامیک سال حرفه‌ای شما نه تنها داره تغییر میکنه بلکه این تغییرات ادامه دار خواهند بود. درست مثل مارس که اوایل نوامبر از بخش کاریتون رفته بود و 2 ماه بعدش حرکت برگشتی داشت تا کاراشو از سر بگیره، جونو هم هفته گذشته از بخش شغلیتون رفت، اما با این قول که دوباره برمیگرده. جونو نه تنها تو آوریل برمیگرده بلکه 6 ماه دیگه هم اینجا میمونه. مریخ که دوشنبه مستقیم میشه تو آوریل این بخش رو ترک میکنه، اما جونو تا اکتبر اینجا میمونه. جونو وقتی در ژوئن به همراه مشتری به بخش کاری شما برمیگرده و بزرگترین سال رشد و گسترش شغلی شما رو در بیش از 1 دهه گذشته شروع میکنه، هنوز اینجا خواهد بودش. این یعنی همه چیز اونطور که به نظر میرسه نیستش. این هفته با مریخ که در حالت سکون قرار داره تا حرکت برگشتی خودش رو شروع کنه و جونو که از بخش شغلی شما رفته شروع میشه. اما این بیشتر یه فرصت برای مکث و تأمله. این یه رقصه که همراه با سیارات موجود تو بخش درآمد شما
این سالو به یه سال تعیین کننده تو زمینه درآمد، کار و شغلتون تبدیل میکنه. و در نهایت نوبت برج پایسیس شد. اسفند ماهی‌های خلاق و دوست داشتنی. این هفته برای شما شروع کننده یه هفته پر از انرژی های تکاملی هستش. همونطور که میدونین ماه در آخر هفته گذشته از بخش شغلیتون رفت و اما قبل از رفتن این فرصت رو به شما داد تا با غریزه حرفه‌ای تیز و اون احساسات درونبینی قویتون هفته کاری جدیدتون رو شروع کنین. این اتفاق تو هر هفته‌ای میتونه مفید باشه، اما به ویژه وقتی قرار ونوس سیاره پول آخرین روزای حضورش رو تو بخش درآمد شما سپری کنه، اهمیتش دوچندان میشه. اما داستان به همینجا هم ختم نمیشه. پنجشنبه گذشته کمتر از 12 ساعت قبل از بازگشت ماه برای بازدید ماهانه معمولش، سیارک جنو ملکه تعهد و پایبندی برای اولین بار تو 4 سال گذشته به بخش شغلی شما برگشت. جنو تا زمانی که مریخ تو دوشنبه مستقیم بشه و شروع به بازگشت به بخش کاریتون بکنه اینجا میمونه. مریخ تو آوریل به بخش کاری شما برمیگرده و جنو هم تا اون زمان اینجا خواهد بود. حتی زهره هم که قرار بود چند روز دیگه از بخش درآمدتون بره، به جای این کار تو طول هفته کاری حرکت بازگشتیشو انجام میده و این بخشو ترک نمیکنه. این یعنی زهره همونجا میمونه و سال حرفه‌ای شما همچنان در حال تکامل هستش. بنابراین نکته مهمی که باید دقت کنید همراهی با این جریان تکاملی هستش که قراره براتون به وجود بیاد. اگه میخوای صحبت جدید رابرت کیوساکی در مورد استراتژی خرید مهمی که درباره طلا، نقره و بیت کوین تو سال 2025 گفته رو ببینی، رو عکسی که اومده بزن تا از دستش ندی.